وزارت کارهای خارجی قرقیزستان با تکیه به سفارت این کشور در روسیه خبر داد که روز 23 فوریه سال 2022 پلیس مسکو با درخواست مقامات تاجیکستان شهروند قرقیزستان زمیربک دوسماتوف سال تولدش 1981 ساکن دهه اختتیر نویه با تاجیکستان از مرز بادکند را دستگیر کرده است. دوسماتوف به اشتراک در بی‌ترتیبی‌های روز 22 ایون سال 2019 در مرز با تاجیکستان عیبدار می شود. ولی وزارت خارجه قرقیزستان میگوید بنا به اطلاع دریافتیش این شهروند در روزهای بی‌ترتیبی که جانب تاجیکستان در درخواستش ذکر کرده است در روسیه بود. انتظار می رود که تصدیق این فکت با سندها صورت بگیرد و ساخته بودن پرونده جنایتی نسبت به شهروند قرقیزستان دوسماتوف و غیر قانونی بودن عیبنامه‌اش اثبات شود. تاکید شده است در اظهارات وزارت قبلا منربک دوسماتوف برادر شهروند در مسکو دستگیر شده قرقیزستان در مصاحبه با نشریه 24 کگه گفت زمیربک دوسماتوف را در عرفه بازگشت به قرقیزستان دستگیر کردند چون که او به پرواز روز 26 فوریه از مسکو و بشکک الکی چپته خریده بود. او نیز عیبنامه ضد برادرش را بی اساس نامیده و گفت که او از سال 2017 در روسیه قرار دارد و هیچ نمیتوانست 22 ایون سال 2019 در بادکند باشد و در بی‌ترتیبی ها در مرز با تاجیکستان اشتراک کند. زمیربک مای سال 2019 از مرز قزاقستان عبور کرده باز به روسیه برگشته است و روز 4 مای ثبت نام کرده است. او روز 22 ایون آن سال هیچ نمیتوانست در بشکک باشد. من نمیدانم نام او چگونه در روی خط نفرانی که از طرف تاجیکستان جستجو کرده می شود افتاده است، میگوید منوربک دوسماتوف. سال 2021 در روسیه دست کم 3 شهروند تاجیکستان با درخواست مقامات قرقیزستان با عین اتهام اشتراک در بی‌ترتیبی‌ها در مرز دستگیر شده چندین مدت را پشت پنجره به سر بردند، ولی روسیه هیچ کدام آنها را به بشکک نسپرد. همین طور ساکن بادکند اسنت مجیدوف روز 18 اپریل سال 2021 در نیژنی نوفگورود با درخواست مقامات تاجیکستان دستگیر گردیده تا ماه ینور سال 2022 قریب 8 ماه پشت پنجره قرار داشت. در همین حال وکیل پارلمان قرقیزستان نورلان رجبالیف حملگر سابق تیم ملی فوتبال قرقیزستان که خودش هم زاده بادکند است روز 2 مارس در جلسه پارلمان خبر داد که تاجیکستان در مجموع به ضد 150 ساکن این ولایت از جمله چندین منصبداران محلی پرونده های جنایتی کشیده آنها را با اتهام دست داشتن در بی‌ترتیبی ها در مرز دو کشور تحت جستجو قرار داده است. طور میدانیم روز 23 فوریه در مسکو شهروند قرقیزستان زمیربک دوسماتوف بازداشت شد. در روی خط آنهایی که از سوی تاجیکستان در جستجوی بین المللی قرار داده شدند نام 19 شهروند قرقیزستان است. آنها حالا در روسیه اند و از خانواده‌شان برآمدن نمیتوانند و نمیدانند برای کمک حقوقی به کی مراجعه کنند. روی خط سیاه تاجیکستان خیلی بزرگ است. تاجیکستان به ضد 150 ساکن بادکند پرونده گشوده است. در بین آنها رئیسان دهه‌ها و جماعت‌ها نیز هستند. خبر داده است نورلان رجبالیف. مقامات تاجیکستان خبر بازداشت زمیربک دوسماتوف و افتتاح پرونده‌های جنایتی به ضد 150 ساکن بادکند را هنوز رسما شرح ندادند. با گذشت 30 سال از سقوط اتحاد شوروی از 970 کیلومتر مرز تاجیکستان و قرقیزستان تا کنون تنها کمی بیشتر از 500 کیلومترش تعیین و علامت گذاری شده است. در قطعه‌های بحثی که اساساً در مرز نویه‌های بادکند و لیلک ولایت بادکند قرقیزستان با جماعت‌های شهر اسفره و نویه‌های غفور ولایت سغد تاجیکستان جایگیر شدند، هر سر چند وقت بر سر آب و زمین چراگاه و راه مناقشه ها رخ می‌دهند. این مناقشه ها بعضاً به تیرپرانی‌ها می‌پیچند و باعث علاقت مردم از دو طرف می‌شوند. خونین‌ترین مناقشه در این قسمت مرز در پایان ماه اپریل سال 2021 روی داد که در نتیجه آن از دو طرف 55 نفر کشته و 240 نفر زخمی شدند.